به نام خدا. با سلام خدمت همراهان گرامی. امروز با یک مدل بافت زیبای دیگه در خدمت شما عزیزان هستم. این مدل مناسب برای بافت بولیز، ژاکت و تاپ زنانه هست. مدل تقریبا توری باف هستش. تعداد دونه‌هایی که ما برای این مدل نیاز داریم مضربی از عدد 15 به اضافه 2 تا دونه برای حاشیه‌تون در نظر بگیرید. مدل در 16 رج کامل میشه که رج‌های پشت کار تمام دونه‌ها به رو بافته میشه. روی بافتمون هست و پشت کار. از تمام عزیزان درخواست دارم به کانال یوتیوب ما سر بزنید، ما رو سابسکرایب کنید، زنگوله رو فعال کنید تا ویدیوهای جدیدمون به دستتون برسه. با لایک و کامنت به ما انرژی مثبت بدین. از حمایت و همراهی همه عزیزان ممنونم. با هم نمونه کار رو شروع میکنیم. خب برای نمونه کارمون گفتیم مضربی از عدد 15 2 تا 15 تا 30 تا به اضافه 2 تا دونه برای حاشیه 32 تا دونه من سر انداختم. رج اول رو شروع میکنیم. دونه حاشیه رو در میاریم. 2 تا یکی به صورت برعکس داریم. اول دونه همون رو مرتب میکنیم و از این سمت 2 تا یکیمون رو انجام میدیم. یه ژوته، یه دونه نبافته بر میداریم، یه دونه زیر، دونه نبافته از روش رد میشه. 2 تا زیر، 1 2، یه ژوته، 3 تا زیر، 1 2 3، یه ژوته، یه دونه نبافته بر میداریم، یه دونه به زیر، دونه نبافته از روش رد میشه. 2 تا زیر، 1 2، یه ژوته، دوباره یه دونه نبافته، یه دونه زیر، دونه نبافته از روش رد میشه. 2 4 6 8 10 12 14 و 15 دونه مدلتون کامل شد. دوباره تکرار هستش. 2 تا دونه رو به صورت برعکس 2 تا یکی میکنیم. یه ژوته، یه نبافته، یه دونه به زیر، نبافته از روش رد میشه. 2 تا زیر، 1 2، یه ژوته، 3 تا زیر، 1 2 3، یه ژوته، یه دونه نبافته، یه دونه به زیر میبافین، دونه نبافته از روش رد میشه. 2 تا زیر، 1 2، یه ژوته، یه نبافته، یه دونه به زیر، دونه نبافته از روش رد میشه. دونه آخرم که دونه حاشیه‌تون هستش. میریم رج دوم. گفتیم رج‌های زوج یا رج‌های پشت کارتون تمام دونه هاتون رو به رو ببافین. میرسیم به رج سوم. دونه حاشیه رو بر میداریم، 2 تا به زیر، 1 2، یه ژوته، یه دونه نبافته بر میداریم، یه دونه به زیر، دونه نبافته از روش رد میشه. 3 تا به زیر، 1 2 3، 2 تا یکی به صورت برعکس مرتب کنین و از این سمت 2 تا یکیتون رو انجام بدین. یه ژوته، 2 تا زیر، 1 2، دوباره یه 2 تا یکی برعکس، یه ژوته و 2 تا زیر، 1 2 2 4 6 8 10 12 14 و 15 دونه مدلتون کامل شد. دوباره تکرار. 2 تا زیر، یه ژوته، یه نبافته، یه دونه به زیر، نبافته از روش رد میشه. 3 تا زیر، 1 2 3، 2 تا یکی به صورت برعکس اول مرتب کنین و 2 تا یکیتون رو انجام بدین. یه ژوته، 2 تا زیر، 1 2، 2 تا یکی به صورت برعکس، یه ژوته، 2 تا زیر، 1 2، دونه آخرم که دونه حاشیه‌تون هستش. میریم رج چهارم. تمام دونه ها رو به رو ببافین. میرسیم به رج پنجم. دونه حاشیه رو بر میداریم، 3 تا به زیر، 1 2 3، یه ژوته، یه دونه نبافته بر میداریم، یه دونه به زیر، دونه نبافته از روش رد میشه. 1 دونه به زیر، 2 تا یکی به صورت برعکس مرتب کنین و از این سمت 2 تا یکیتون رو انجام بدین. یه ژوته، 2 تا به زیر، 1 2،
2 تا یکی به صورت برعکس، یه ژوته، 3 تا به زیر، 1 2 3. تعدادونای مدلتون کامل شد. دوباره تکرار رو انجام میدیم. 3 تا به زیر، 1 2 3، یه ژوته، یه نبافته، یه دونه به زیر، نبافتتون از روش رد میشه، یه دونه به زیر، 2 تا یکی به صورت برعکس انجام میشه، یه ژوته، 2 تا زیر، 1 2، دوباره 1 2 تا یکی برعکس، یه ژوته و 3 تا به زیر، 1 2 3. دونه آخرم که دونه حاشیه‌تون هستش. میرسیم رج ششم. تمام دونه ها رو به رو ببافید. میرسیم به رج هفتم. حاشیه رو برمیداریم، 4 تا به زیر، 1 2 3 4، یه ژوته، یه نبافته، 2 تا یکی به صورت برعکس 2 تا یکیش میکنیم و دونه نبافته رو از روش رد میکنیم، یه ژوته، 2 تا زیر، 1 2، 2 تا یکی به صورت برعکس، یه ژوته، 4 تا زیر، 1 2 3 4، 2 4 6 8 10 12 14 و 15 دونه مدلتون کامل شد. دوباره تکرار رو انجام میدیم. 4 تا به زیر، 1 2 3 4، یه ژوته، یه نبافته، 2 تا رو به صورت برعکس 2 تا یکی میکنین و بعد دونه نبافتتون رو از روش رد میکنین، یه ژوته، 2 تا زیر، 1 2، 2 تا یکی به صورت برعکس، یه ژوته، 2 تا زیر، یه ژوته و 4 تا زیر، 1 2 3 4. دونه آخرم که دونه حاشیه‌تون هستش. میریم رج هشتم. تمام دونه هاتون رو به رو ببافید. میرسیم به رج نهم. دونه حاشیه رو برمیداریم، 4 تا به زیر، 1 2 3 4، 2 تا یکی به صورت برعکس، یه ژوته، 2 تا زیر، 1 2، دوباره 1 2 تا یکی برعکس، یه ژوته، 5 تا زیر، 1 2 3 4 و 5. 15 دونه مدلتون کامل شد. دوباره تکرار رو انجام میدیم. 4 تا به زیر، 1 2 3 4، 2 تا یکی به صورت برعکس، یه ژوته، 2 تا زیر، 1 2، 2 تا یکی به صورت برعکس، یه ژوته و 5 تا زیر، 1 2 3 4 و 5. دونه آخرم که دونه حاشیه‌تون هست. میریم رج دهم. تمام دونه هاتون رو به رو ببافید. میرسیم به رج 11. حاشیه رو برمیداریم، 3 تا به زیر، 1 2 3، 2 تا یکی به صورت برعکس، یه ژوته، 2 تا زیر، 1 2، 2 تا یکی به صورت برعکس، یه ژوته، یه دونه زیر، یه ژوته، یه نبافته، یه دونه به زیر، نبافته از روش رد میشه و 3 تا به زیر، 1 2 3، 2 4 6 8 10
12 14 و 15 دونه مدلتون کامل شد. دوباره تکرار هست. 3 تا به زیر، 1 2 3، 2 تا یکی به صورت برعکس، یه ژوته، 2 تا زیر، 2 تا یکی به صورت برعکس، یه ژوته، یه زیر، یه ژوته، یه دونه نبافته، یه دونه به زیر، دونه نبافتتون از روش رد میشه. 3 تا به زیر، 1 2 3، دونه آخرم که دونه حاشیه‌تون هست. میریم رج 12. تمام دونه هاتون رو به رو ببافین. میرسیم به رج 13. حاشیه رو بر میداریم، 2 تا به زیر، 1 2، 2 تا یکی به صورت برعکس، یه ژوته، 2 تا زیر، 1 2، 2 تا یکی به صورت برعکس انجام میشه، یه ژوته، 3 تا زیر، 1 2 3، یه ژوته، یه نبافته، یه دونه به زیر، نبافتتون از روش رد میشه و 2 تا به زیر، 1 2. تعداد دونهاتون کامل شد. دوباره تکرار رو انجام میدیم. 2 تا به زیر، 1 2، 2 تا یکی برعکس، یه ژوته، 2 تا زیر، 1 2، 2 تا یکی برعکس، یه ژوته، 3 تا زیر، 1 2 3، یه ژوته، یه نبافته برمیداریم، یه دونه به زیر، نبافته از روش رد میشه و 2 تا به زیر، 1 2، دونه آخرم که دونه حاشیه‌تون هست. میریم رج 14. تمام دونه ها رو به رو ببافید. میرسیم به رج 15. حاشیه رو بر میداریم، یه دونه به زیر، 2 تا یکی به صورت برعکس، یه ژوته، 2 تا زیر، 1 2، 2 تا یکی به صورت برعکس، یه ژوته، یه دونه زیر، یه ژوته، باز دوباره 2 تا یکی برعکس، 2 تا زیر، 1 2، یه ژوته، یه نبافته، یه دونه زیر، نبافته از روش رد میشه و یه دونه زیر. 15 تای مدلتون کامل شد. دوباره تکرار رو انجام میدیم. 1 دونه زیر، 2 تا یکی برعکس، یه ژوته، 2 تا زیر، 1 2، 2 تا یکی به صورت برعکس، یه ژوته، یه دونه زیر، یه ژوته، دوباره 2 تا یکی برعکس، 2 تا زیر، 1 2، یه ژوته، یه نبافته، یه دونه به زیر، دونه نبافته از روش رد میشه و 1 دونه به زیر. دونه آخرتون هم که دونه حاشیه هستش. میریم رج 16. تمام دونه هاتون رو به رو ببافین. ببینید از مدل ما الان کامل شد. شما مجددا از رج 1 تا 16 رو تکرار میکنین تا مثل نمونه کار من مدلتون پشت سر هم بیفته. باز هم از تمام عزیزان درخواست دارم به کانال یوتیوب ما سر بزنید، ما رو سابسکرایب کنید، زنگوله رو فعال کنید تا ویدیوهای جدیدمون به دستتون برسه. با لایک و کامنت به ما انرژی مثبت بدین. از حمایت و همراهی همه عزیزان ممنونم. امیدوارم نمونه کار رو ببافیم و از اون خوشتون بیاد.